سلام بیم با هم نهو تقریب دستا بالا دستا بالا قرصای عزیزانه پیرو بردا به همه شما نوروزی عجب نوروزی وطن مبارک باشد و تاجیکستان صلح و مردم سلامتی و کودکان خنده تمنا میکنیم قرصک برای فرزندا میزنیم انا دیدی که بختر قرصای بار دیگر مهمانان خانومان جنابان این نوروزی عجب را صدقاً تبریک میکنم امروز اجازت باشد همه جا تنتنه نوروز است تاجیکستان وطن نوروز من میخوام یک سه یادداشت امروز بس در فیض‌آباد در تاجیکستان در همه جا چون فیض‌آباد بودم همه شمالش علاقه چیکار میکرد همه را ماتوبوته کردن بله. و غیر از این من یادرس میشوم وظیفه‌دار هستیم که یادرس میشیم چون که مردم فیض‌آباد و فرهنگ بله. مادرای فیض‌آباد بزرگان را به دنیا آوردند بله. از قبیل شاعری خلقی جمهوری تاجیکستان شادروان زنده‌یاد استاد بازار صابر قرصک بزنه برای فرزندای برومند فیض‌آباد نگینه بانو روا پاوا یک قرصک بزنه دوست مراد علیو یک قرصک بزنه ملکه سعیدова محرمه شریفова و دیگر به قرصک برای مادرای فیض‌آباد می‌کنیم اگه بختر یک بار دیگر همه شما را به جشن دیگر جواب قرصک بود شما بود مگه قرصک فیض‌آباد نبود بودی نبود برادر عزیز همه قرصک‌ها یک نبود قرصک فیض‌آباد فرقیت داره یک بار دیگه دستو بالا قرصک همین خیلی قرصک بزنه که این اشاره که راغون تلخش بکفه بگه در فیض‌آباد به درجه عالی تشریف واقعا همین آبادگری بس که زنای بله. بانوی بله. گل دخترای بله. ببین اینقدر چکن و اینقدر اطلس های و همین خاطر نداری چی گپه همین همین طبیعت هم کو او هوا بله. رنگ طبیعت زنکو هست چی با؟ خواهی ببین طبیعت چی دارد شمال دارد گرمی دارد خنکی دارد یعنی ملایم خنک زنکا نه طبیعت رنگ یعنی زنکای زنای ارجمند همه روز ایدی شما این سال 25 هم ایدی شما موچن 25 هم های شما نه چی هایی؟ مداری موچن زنکای برای مردم تازه من قبول کنید سال 25 مار قد خودمون زندگی بکنن مردم فیض‌آباد هم هر یک کامرهی برای هوای مردا دل خانوان نرنجانه هر چیزی که میخواهد اجرا کنه دیگر قرصک برای زنهای تاجیکستان میزنه اگه بختر امروز دعوت بکن برای صحنه بانو زیبا بعد چندین سالا اینا آمدن فیض‌آباد به خاطر مردم فیض‌آباد یک کلمه زیبا بخورم فراموش نکنه بعد از چندین سالها برای شما آمدن هنرمندی که تمام جمهوری دوست می‌دارد ملکه بانو سعیدова یک قرصک میزنه مرحبا بیایم شاید آنم ملکه بانو سعیدова در خدمت بیا اگه بختر آمدن انا پیشتر بیا بیا ملکه بخواد برای مردم فیض‌آباد باستانی مرحبا در تنم کرده در دلم عشقی علم سوزی تو بود در دلم عشقی علم سوزی تو بود در لبم خنده ای دشمن گریان در سرم هدیه ای نوروزی تو بود در سرم هدیه ای نوروزی تو بود یک قرصک بزنه آوازی نگینه بانو را پوا هنر پیشه زندگان عبدالجبار یک ترانه مرحبا سمنک در جوش ما کفش زنیم دیگران در خواب ما دفش زنیم سمنک در جوش ما کفش زنیم دیگران در خواب ما دفش زنیم به شکر شیرینی دارد خود به خود رنگینی دارد
شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز کو به من دیداری یار جان بکارش شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز کو شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز کو این خدی بالا بر تو میزیبد مثل کبوتر به خیز پرواز کو این خدی بالا بر تو میزیبد مثل کبوتر به خیز پرواز کو لا لا لای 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 یک باره دست طرفی دستی چپ یک قرصک بزنه دستا بالا پیام از داغ هجرت مینویسم شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز کن آب و چشم گریان مینویسم شب برد پرواز کو گل بچین پایین پای انداز کن شکویم من از این احوال دوری شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز سلامای فراوان مینویسم شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز شب برد پرواز کو پرواز کو گل بچین پایین پای انداز این خدی بالا به تو میزیبد مثل کبوتر به خیز پرواز کن این خدی بالا به تو میزیبد مثل کبوتر به خیز پرواز کن لا لا لا